با درود خدمت شما عزیز دلم. عزیزم در خدمت هستم با یک انرژیخوانی دیگه از سری انرژیخوانی فال تاروت آدم و حوا. موضوع این لحظه انرژیخوانی ما این هستش: پیام دو موکل، خبرهایی که دو موکل برای شما دارن. چه خبرهایی برای شما دارن؟ در خصوص چی هستش؟ چه چیزهایی رو باید همین الان باید شما بدونید و چه اطلاعاتی رو میخوان در اختیار شما قرار بدن در خصوص مسائلی که مبهم هست برای شما، آینده مسائلی که نمیدونید و یا اتفاقایی که افتاده شما از اونها بیخبر هستید. چی میخوام به شما بگم؟ با نام یاد خداوند و یاری کائنات انشخانیمون رو آغاز میکنیم. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو همکنون و در همین لحظه آشکار کنه. بله، با دیگه تاروت کلاسیک انرژیخوانیمون رو آغاز میکنیم. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو بر شما عزیز دلم آشکار کنه. دو موکل یک از طریق این دک سوال هایی که شما در ذهنت هست رو مطرح میکنه در خصوص عشق یا مسائل احساسی، مسائل مربوط به مسائل احساسی شما. موکل یک داره سوال میپرسه، چی میخواد بدونه؟ چه خبرهایی در راه هست؟ چه اتفاقهایی در راه خواهد بود در خصوص مسائل احساسی شما؟ و اینکه اگر این روزها حس خوبی رو در این خصوص داری و بله حس خوبی داری، ممکن هست حس خوبی داشته باشی. اینکه حالا اگر نگرانی هرچی که هست، چون اینجا یه قهر رو هم داره بهش اشاره میکنه، چه خبرهایی هست از جانب مسائل احساسی شما؟ موکل یک میگه چرا یه روز شادمانی هست، چرا یه روز انقدر غم هست، چرا حالا قهرها اینقدر طولانی شده یا بی تفاوت به نظر میاد طرف احساسی. بله، موکل دو داره جواب میده، میگه که یک سری ممنوعیت ها وجود داره، مثل یک میوه ممنوعه، مثل یک عشق ممنوع، یا شرایطی که دست‌وپای این طرف احساسی شما رو بسته. چجوری بسته؟ این شرایط چی هستش؟ میگه یک سری محدودیت ها، مسئولیت های این فرد میتونه باشه، دوری میتونه باشه، از نظر زمانی و مکانی فاصله میتونه باشه و از نظر مالی میتونه باشه. میگه یه سری محدودیت ها این فرد داره. بریم جلوتر ببینیم چی میخواد بگه. و اینکه بله، دست و پا بستگی داره، خودش رو محدود حس میکنه، احساس میکنه که محدودش میکنن فرد یا افرادی و میگه خودش رو خیلی بیچاره، چاره‌سیز، انگار که خدایا چیکار کنم، چه کنم، کجا روم، چاره از کجا جویم، که گشتم ز غم و جور روزگار ملول. بله، حافظ شیرازی میگه که گشتم ز غم و جور روزگار ملول، من شکسته بدحال زندگی یابم، در آن زمان که به تیر غمت شوم مقتول. بله، بنابراین این فرد خیلی هم ناراحت هست، چیزی که موکل دو داره بهش اشاره میکنه و اینکه ترس های این فرد رو داره بهش اشاره میکنه، انگار که نگران هست، پیش خودش احساس میکنه که اگر بخواد این محدودیت ها رو کنار بزنه، شرایط ممکن هست بدتر بشه. چیزی که تو ذهنش میگذره، ترس هاش، نگرانی هاش و انگلر هم که به معنای موانع هست. میگه موانعی وجود داره، به خاطر این هستش که یه روز خوبه یه روز بده. یه روز میگه هرچه باد آباد، یه روزم پیش خودش میبینه نه، زیادی دیگه به باد رفته. میبینه زیادی دیگه داره به باد میره، میاد قضیه رو جمع و جورش میکنه. بله، چیزی که موکل دو داره میگه. خب در خصوص این قهری که طولانی شده چه؟ این در خصوص اون خبرها هستش، یه موقع خوبه یه موقع بده و مسئله از این قبیل. حالا در خصوص این خبرها چی میخواد، این قهر چه خبری میخواد بده موکل دو به شما؟ و در خصوص اینکه آیا عاشق هستی یا نه، از دکه احساسی دیگری سوال خواهیم کرد. ولی میگه که با وابستگی ها یا بسته بودن یه سری مسائل رو، همونطور که ملاحظه میفرمایید
انگار که با زنجیر بسته شده به فردی، انگار یه نفر براش یه انرژی فرستاده، یه جادو جنبلی کرده، یه دعایی کرده، به خودش بسته این طرف احساسی شما رو. میتونه فردی باشه که روی طرف احساسی شما اصلا کراش داره، میتونه فردی باشه که در گذشته با طرف احساسی شما در ارتباط بوده یا در حال حاضر. بله، یعنی که نمیتونیم محدود به این کنیم که این همین الان با طرف احساسی ارتباط داره، ممکن هست در گذشته طرف احساسی شما باشه و این فرد از نظر جنسی همونطور که میبینید به خودش بسته طرف احساسی رو. همین بسته بودنش از نظر جنسی، موکل 2 داره میگه رو همه چیه طرف احساسی تاثیر گذاشته، رو کارش، رو مسائل زندگیش، رو مسائل مالیش و بله میگه که وسوسه شدن، وسوسه کردن، یه همچین حرکتی رو انجام داده و میگه که در تاریکی نگه داشته، در ابهامات نگه داشته طرف احساسی رو، طوری که ذهن طرف احساسی رو محدوده به خودش کنه. بله، وسوسه کردن رو داره بهش اشاره میکنه و همینطور داره میگه که توی ابهامات نگه داشتن، ذهن این فرد رو بستن و در ابهامات و تاریکی ها نگهش داشتن تا این فرد خوب نتونه فکر کنه. حتی با کلامش ممکن هست این فرد اگر نزدیک هست این کارو بکنه، با حرفهاش بتونه تأثیر بذاره، انگار که خب مدت هاست این فرد رو میشناسه یا این فرد از نظر حالا بخوایم بگیم روحی با طرف احساسی خیلی آشنا هست و حالا رگ خواب طرف احساسی رو میدونه چطوری باهاش حرف بزنه، چی بهش بگه که بتونه تاثیرگذار باشه. و میگه که از انگار که باشتن چه کارتمان که یعنی که حالا مثلا این فرد از راه به در کنه یا به اون راهی که خودش میخواد ببره، به اون مسیری که خودش دلش میخواد ببره طرف احساسی رو و تأثیر مستقیم روی ذهن طرف احساسی بذاره. حالا میتونه با جادو جنبل این کارو بکنه، در کنارش حرف هم بزنه، یا نه راهش دور باشه، نتونه با طرف احساسی ارتباط بگیره، فقط از طریق انرژی های منفی این کارو بکنه، یا حالا اون انرژی هایی که به قول خودش حالا دعای محبت و این مسائلی که انجام میده که طرف احساسی رو به سمت خودش بکشه. بنابراین داره به مسائل خیلی ریشه‌داری اشاره میکنه موکل 2. و مسئله دیگری که هستش میگه که طرف احساسی رو تحت کنترل خودش در آورده این فرد با هر انرژی که هست، ولی خب از یک انرژی سوم استفاده میشه. موکل 2 میگه بله، از یک انرژی سوم، یعنی یک انرژی به جز انرژی طرف احساسی و خود اون فرد داره استفاده میشه این وسط. بنابراین این قهر اگر زیادی طول میکشه به خاطر این هستش که انرژی های منفی توی این مسئله وجود داره. میخواستیم از بابت این عشق، این مسئله احساسی بدونیم که به چه شکل هست. حالا نمیدونم نیت شما چجوری بوده عزیز دلم که روی احساس باز کرده، اول انرژی خوانی با مسائل احساسی آغاز شده. بله، این کارت با این دک نیستش و اینجا دیشیم رو بهش اشاره کرده. حالا شاید پیامی برای شما باشه، اگر پیام برای شما هستش لطفا کامنت کن. یک سری تغییرات رو داره بهش اشاره میکنه در اینجا. بله، مال این دک هم نبود ولی خب بین این دک بود، حتما فکر کردم شاید پیامی برای کسی باشه. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو همکنون و در همین لحظه آشکار کنه. در خصوص مسئله احساسی یا این عشق هنوز وجود داره یا وجود نداره، اگر نگرانی هایی در این خصوص داری دلم، موکل 2 داره میگه که ریشه دار بودن این مسئله، یعنی که این یک عشق یا یک آشنایی، یک دوستی، یک رابطه، هر چی که هستش، میگه که کوتاه مدت نیستش، ریشه دار هستش و همینطور ریشه دارتر میشه با گذشت زمان. حالا اگر قهر و آشتی هایی این وسط به وجود اومده، اون هم باعث این میشه که ریشه دار باشه.
یعنی که حالا چجوری با هم قهر کنیم، چجوری با هم آشتی کنیم، شناخت بیشتر رو به وجود میاره. چجوری تاثیرش قرار بدم، چجوری به سمت خودم بیارمش، چطوری از خودم دورش کنم یا چطوری دنبال خودم بکشونم. در اثر قهر و آشتی های زیاد خیلی مسائل آشکار میشه. خیلی مسائل در خصوص طرف احساسی میگه موکل 2 شما میتونید به دست بیارید خیلی راهکارها و با خصوصیت اخلاقیش راحت‌تر آشنا بشید. و میگه مثل یک چشمه جوشان هستش این عشق، چیزی نیستش کائنات، ولی مثل یک چشمه جوشان هستش. یعنی یه چیزی نیستش که بتونه خیلی سریع تموم بشه. و معصومیت، این فرد شما رو خیلی معصوم میبینه. محبت‌های شما، اون عشق شما، عشق خالص شما، علاقه شما، اینا چیزایی هست که برای این فرد اثبات شده هستش. یعنی شما رو داره فردی نشون میده که ابراز کردی، عشقت رو گفتی، با رفتارت عشقت رو فهموندی به این فرد. حالا اینکه به نفع شما تموم شده این مسئله یا نه، اون یه بحث دیگه هستش. ولی موکل 2 داره میگه که این فرد میدونه که شما یک معصومیت خاص دارید، شما عشقت واقعی هستش و نیت شما رو، نیت قلبی شما رو این فرد خوب میدونه. بنابراین آیا این عشق وجود داره یا نه، این فرد نیتش عشق هستش نسبت به شما، حسش حس عشق هستش و به اینکه شما عاشقش هستی اعتماد داره. و باز هم به دونشون، باز هم به بازگشت داره اشاره میکنه. این کارت هم کارت بازگشت بود. حالا اینکه تاکید کائنات روی بازگشت هستش، داره نشون دهنده این هستش که این رابطه یه خورده نوسان داره. این رابطه ای هستش که قهر و آشتی توش زیاد هست، رفتن هستش، فاصله زمانی مکانی رو داره نشون میده، یا حالا قهر و آشتی رو داره نشون میده، خدای نکرده جدایی رو، این انرژی هستش. اگر اینطور هست لطفاً کامنت کنید عزیز دلم. یا یه سردی وجود داره، حتی اگر این فرد با شما هم داره یه جا زندگی میکنه، اگر اینطور هم که باشه، باز هم یک سردی رو که به گرما داره تبدیل میشه، رابطه‌ای که به صمیمیت داره میره رو داره بهش اشاره میکنه. و در اینجا نشه به عنوان شادی هستش، ولی خب مرغ مگسخوار رو داره بهش اشاره میکنه، یعنی مزاحم ها رو میخواد دور کنه. احساس میکنه این فرد مزاحم هایی توی این رابطه وجود دارن و در اینجا هم داشت کاملا بهش اشاره میکرد. ولی ببینیم که موکل 1 دیگه چه سوالی داره از موکل 2، چه سوالی بال شما هستش. این سوال هایی هست که آیا واقعا در ذهن شما هست؟ لطفاً کامنت کنید عزیز دلم و ببینیم که موکل 1 به جای شما چه سوالی میخواد بپرسه. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کنه. ارتباطی که بین شما و موکل 1 صورت گرفته و صورت میگیره رو ببینیم چی هستش. در خصوص اینکه خب اگر وارد رابطه دیگری شده، شما پیش خودت فکر بکنیم من فرد خاصی هستم، چون شما رو یک فرد خاص داره نشون میده. خانم آقا فرق نمیکنه، بله فرد خاصی هستم و خب لطف‌های شما رو داره نشون میده. هدایایی اگر دادی یا محبت‌های احساسی اگر کردی رو داره بهش اشاره میکنه. چرا هنوز جام احساسش توی دستش هست؟ چرا به من پس جام احساسش رو نمیده؟ شما داری میگی. ببینیم موکل 1 چی میگه در این خصوص. چرا جام احساسش تو دستش باقی مونده؟ چرا یه سورپرایز نمیکنه؟ چرا دل من خوشحال نمیکنه؟ اون که میدونه من بهش محبت‌های زیادی کردم یا توجه زیادی دارم. حالا ممکن هست اصلا این فرد کراش بشه، چرا این فرد با احساسی که نسبت به من داره به سمت من نمیاد؟ اگر سوالت این هستش، ببینیم موکل 2 چه جوابی میخواد بده. موکل 2 داره میگه که عدالت، دنگه، یعنی تعادل هماهنگی که توی این رابطه بین شما و او به وجود میاد. اگر این اتفاق هنوز نیفتاده، میگه به وجود خواهد اومد و عدالت الهی وجود داره. میگه اگر این فرد میاد با این کارا، با مکر، حیله، غیبت، بدگویی، حالا یا ذهن طرف احساسی رو شستشو میده یا اینکه به سمت خودش با دعا و جادو میکشونه، میگه اینا همه دلیل بر این نمیشه. یا هستن آدمایی که اصلا
شاید مسئله احساسی هم با این طرف احساسی شما نداشته باشن، خانوادهش باشن، دوستانش باشن، فقط بخوان رابطه رو خراب کنن، بخوان فاصله ایجاد کنن، نخوان که این رابطه شکل بگیره، هرچی که هستش. میگه عدالت الهی برقرار خواهد شد، جای نگرانی بنابراین نداره. و میگه که عدالت الهی ایشلم مسیح کار خواهد کرد، عدالت الهی برقرار خواهد شد. و میگه خداوند بیطرف عدالتش واقعی هستش، بیطرف این عدالت رو برقرار میکنه. بله، و میگه که این عدالت آغاز میشه به زودی و حق به حقدار میرسه. یعنی که اگر اون با انرژی های منفی داره طرف احساسی رو حفظ میکنه، اون انرژی ها دیگه زمانش میرسه که به پایان میرسه. وقتی ببینید انرژی عوض میشه، وقتی که عدالت الهی برقرار میشه، فرکانس تغییر میکنه دیگه. حالا هر چقدر جادو بکنه، هر چقدر دعا بکنه، اون فرد دیگه تاثیرگذار نخواهد بود. خواستم اینم بگم بدونید که حالا بگه اگه بره دوباره دعا کنه، نه عزیز دلم، دیگه فرکانس تغییر میکنه. اینجا طرف احساسی اصلا دیگه در فرکانس او نیستش که بخواد تأثیر بذاره دعاهای او روی طرف احساسی. بله، و میگه به سرعت یک سری تغییراتی ایجاد میشه و به حرکت میفته. این فرد به سمت شما حرکت میکنه و توی رفتار این فرد، حالا من به طور مثال میگم، شما رو جستجو میکنه، از توی نگاهاش متوجه میشین، توی صحبتاش متوجه میشین. اگر دور هستید، یک تقلایی این فرد برای اینکه بخواد به شما نزدیک بشه انجام میده و کشش های احساسی حتی از این فرد شما میبینید، از اینکه میخواد شما رو به دست بیاره تلاش هایی خواهد کرد، چالش هایی به وجود بیاد دیگه. اون چالش ها رو میتونه یه جایی دیگه ندید بگیره واقعا. بله، و میگه که حالا یا نیروی جوانی یا بی صبر بودن این فرد رو، حالا اگر سنش هم بالا باشه، تو دلش یه جوونی، یه انقلابی در قلبش به وجود میاد رو داره بهش کاملا کائنات اشاره میکنه. بنابراین موکل دو داره میگه که اینجوری نمیمونه. موکل یک میگه خب چرا پس اینطوری مونده، این عشق و علاقه وجود داره. موکل دو میگه که ولی اینجوری نخواهد موند، عدالت برقرار خواهد شد و شما نشانه های بسیار بسیار دقیق و قوی از این مسئله دریافت میکنه. حالا اگر شما فرکانست بالاتر باشه، این نشانه ها رو حتی آغازش رو متوجه شدی توی این روزهای اخیر یا هفته ها و ماه های اخیر. مسئله دیگری که داره بهش اشاره میکنه در خصوص این جامعه احساسی که توی دست باقی مونده، چه جوابی میخواد بده موکل دو و حتی موکل یک رفتن از روی غم رو داره بهش اشاره میکنه. میگه میدونم که خوشحالم نیستش. در انتهای دک همونطور که ملاحظه میفهمید، موکل دو داره به این اشاره میکنه، میگه که نوبت گرفته، انگار که تو صف وایساده، منتظر یک جرقه هست، منتظر یک اتفاق هستش و میگه که اون تنبلی خودش رو میخواد کنار بگذاره. ببینید تلاش هایی هم کرده، نه اینکه تلاش نکرده باشه، ولی خب سر و کله بستر رو داره نشون میده. بنابراین رضایتمند از شرایط فعلیش این فرد نیستش، از شرایط فعلی روحی، احساسی، مالی هیچ رضایتی نداره و میگه که خیلی گرفتار شده، خیلی گرفتار هستش این فرد و بله، و میگه قدرتش، انرژیش و صبرش دیگه تموم شده این فرد. یعنی اینقدر توی شرایط سختی قرار گرفته و میگه که زخم خورده، یه چیزهایی، یه اتفاقهایی براش افتاده. موکل دو داره میگه که شما اصلا از اونها بیخبر هستی، نمیدونی که تو چه شرایط سخت و دردناک و اسفباری داره به سر میبره. و حتی میگه که در شرایط قرار گرفته همش خودش رو یا دیگران میخواد توجیه کنه، خودش همش باید توضیح بده و از این توضیح دادن به دیگران
واقعا خسته شده، توضیح دادن به اطرافیانش واقعا خسته شده از این توضیح دادن و از این که همش تحت کنترل بودن این فرد رو داره بهش اشاره میکنه. بنابراین از این کنترل شدن خوشش نمیاد. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کنه. موکل یک میگه که این تعادل، این هماهنگی و این عدالت کی برقرار خواهد شد؟ شما سوالت اگر این هست لطفاً کامنت کن. ولی ببینیم کی برقرار خواهد شد این تعادل. میگه کی بالاخره، پس تا کی میخواد ادامه پیدا کنه این تعادل و عدالت؟ کی برقرار میشه بالاخره؟ آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کنه. موکل دو میگه که شادمانی، کوتلاما، جشن گرفتن. میگه این تعادل و این عدالت رو شما جشن میگیری، هر چی که هست به نفع شخص شما هستش. موکل دو میگه. و اینکه سوینچ، شادمان بودن، نشه، حالا به معنای به زبان ترکستان، حس خوب داشتن، شاد بودن، خوشحال بودن. و اویوم هم همون هماهنگی هست. میگه هماهنگی به وجود میاد، نگران نباش و با عزیزانت، با دوستانت، با کسانی که دوست داری یا همون طرف احساسی، با هر کسی که دوست داری باشی، میگه که شما اون شادمانی رو جشن خواهی گرفت و خبرهای بسیار زیبایی در راه هستش و با شاری موفقیت حاصل خواهد شد. و 3 وعده رو داره بهش اشاره میکنه. بنابراین تا 3 وعده این هماهنگی، تعادل بین شما و طرف احساسی. خب وعده هم میدونید دیگه، از 3 ثانیه ما میگیم آغاز میشه، 3 دقیقه، 3 ساعت، 3 روز، 3 هفته، 3 ماه و 3 ماه. بله. خب جواب این عدالت هم ببینیم، این عدالت که برقرار میشه، اون هماهنگی که خب بین شما و این فرد بوده. این اگر ظلمی در حق شما وارد شده، اون چی میشه؟ فرد یا افرادی که بین شما رو فاصله انداختن، خراب کردن، شما این همه رنج کشیدی، اونا چی میشه؟ جواب اونها رو هم بگیریم. یه وعده هم برای اونطور که موکل یک گفت از جانب شما یه جواب هم برای اون میخواد که بدونه که خب ما به هم میرسیم تا 3 وعده دیگه. عدالت الهی کی برقرار میشه؟ این همه رنجی که من کشیدم چی میشه؟ موکل دو داره میگه که مشکلات شما به پایان میرسه، عدالت برقرار میشه. خب یه قسمتش این هست که مشکلات شما تموم میشه و موفقیت مال شما هستش. با شروع موفقیت، بله. و میگه که شما شاد میشی و یک همکاری خوب. اگر مسئله مالی هم باشه، ارتاکلیک به معنای شراکت احساسی، شراکت مالی، کاری، حالا هر چی که هستش، میگه این برقرار میشه و یعنی رابطه خوب میشه. ایلشمن به معنای خوب شدن مسائل رو داره بهش اشاره میکنه. و فرصت، ببخشید، میگه اون وارد فینال میشی شما و فرصت های خوب رو داره بهش اشاره میکنه. خواسته هاتون، انتظاراتتون برقرار میشه. ولی در جواب این که تا کی اون عدالت کامل میشه، اون فرد یا افراد کی دوچار کارما میشن، داره به 5 وعده اشاره میکنه. 5 وعده رو داره نشون میده. ولی ببینیم موکل یک به جای شما دیگه چه سوالی میخواد بپرسه. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کنه. موکل یک دیگه چه سوالی داره که اون سوالی که مال شما هستش رو بخواد بپرسه. بله، در خصوص آشکار شدن یه سری مسائل، یا حالا اگر شما توی رفتارتون تغییراتی ایجاد کردید، داره اشاره میکنه. و خب خورشید هستش، هم رفتار رو نشون میده، هم آشکار شدن یه سری مسائل، هم موفقیتی که در خصوص مسئله‌ای که شما میخوای به دست بیاری. ببینیم دیگه چی میخواد بگه در ادامه، به جای شما چی رو میخواد بپرسه. بله، و این شادمانی که حاصل خواهد شد، که در اینجا با اون دک هم داره موکل دو جواب داد، به این کارت اشاره کرده.
بگیم شادمانی و تغییرات. بله، و قدرتی که به دست میاد. و بله، حالا به این داره اشاره میکنه، میگه که کی تغییرات به وجود میاد، که این رابطه یا مسائل مالیکاری، چون اینجا به کنترلگرا بودن داره اشاره میشه، که اینا تحت کنترل من قرار میگیره. اگر همچین سوالی داری شما که کی همه چیز خیلی خوب پیش میره، موفقیت های من یکی پس از دیگری به وجود میاد، کی این تغییرات ایجاد میشه، کی من به قدرت میرسم، کی قدرت در کنترل من قرار میگیره، قدرتی که باید توی رابطه مالی، کاری، احساسی، مسائل مختلف، کی چه زمانی این اتفاق میفته. اگر همچین سوالی داری، آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کنه. موکل 2 داره با 3 تا کارت به شما جواب میده. ولی میگه که طرف احساسی رو اگر شما فردی میدونید که یکم خودشیفته هستش، میخواد رابطه رو کنترل کنه، همش میگه ریموت مال منه، عاشق ریموته، میگه که این فرد اون سیاست هایی که خودش هم در پی گرفته برای کنترل رابطه، میگه که یعنی به معنای اینکه راهش بسته میشه، میگه یعنی که دیگه نمیتونه، چون شما هم دستش رو خوندین دیگه، در کل میگه که راه براش بسته میشه و میگه یه جا میمونه. یعنی که اگر سوالت این هست، موکل 2 داره به اینم اشاره میکنه، میگه اگر سوالت این هستش که این بیاد باز میره، یا این پول دستم بیاد از دستم بی خارج میشه، اگر یه همچین سوالی داری، میگه که نه، این وای میسته، یه جا میمونه، یعنی این مال به دستت میرسه، از دستت دیگه نمیره، این طرف احساسی به سمتت میاد دیگه نمیره. و اینکه حالا یه کار دادگاهی هستش، آیا رأی به نفع منه؟ میگه آره. حالا شما میگی که خب اگر مثلا به مراحل بعد برسه، آیا اونجا هم دوباره رأی به نفع منه؟ میگه بله. بنابراین موکل 2 دقیقا جواب سوال شما رو داره بهش اشاره میکنه، میگه که حالا اگر منم روی موکل 1 سوال خوبم، حتی اگر مطرح نتونستم بکنم اینجا، موکل 2 خیلی قشنگ داره جواب رو به شما میده و میگه که بله، و میگه که کارهای اون افراد یا طرف احساسی اگر خودش هم کم اذیت نکرده باشه، میگه که دیگه برعکس میشه همه چیز. یعنی که این اختیار کار، عنان کار در دست شما هست، همه چیز در دست شما هست و هیچ چیزی اونجوری که اون میخواد برنامه‌ریزی نمیتونه بکنه. اون یک استوپی توی مسائلش میخوره در کنار شما و کنترل مسائل در دست شما خواهد بود. بله، میگه و در برابر شما دیگه اینکه حالا روی شما بیاد و همش بخواد به شما امر و نهی کنه و اذیت کنه و اینا، نه، میگه کم عقب نشینی رو در این خصوص خواهد داشت. حالا فرد یا افراد، هر کسی که هست، مشکلات رو میگه مشکلات عقب نشینی خواهند کرد و یکم حالت خجالت زدگی و شرمندگی برای آدمایی که برای شما درد سر درست کردن باقی خواهد بود و خسته شدنشونو میگه، چون نتیجه نگرفتن در نهایت خسته خواهند شد و حتی به بیماری، خدای نکرده داره اشاره میکنه، چون ما نمیخوایم مثلا کسی بیمار باشه از نظر روحی یا جسمی، و تحت فشار خواهند موند. یعنی که شما با این تغییرات اتفاقهای خوبی براتون رخ میده، ولی اون فرد یا افراد گیر میکنن، اون شرایطی که برای شما به وجود آوردن دقیقا برعکس میشه. بله، و اینکه خب میگه که همه چی به نفع شما و برای شما پیش میره، ولی خب تلاش هایی نه اینکه بگیم حالا طرف احساسی میاد اینجا که داره میگه میمونه، واقعا میمونه دیگه، نمیخواد جایی بره، هیچی، میگه اصلا نمیتونه، هر چقدر هم تلاش کنه اون قدرت در رابطه به دست شما هستش و
خب به خاطر اون اشتباهاتی هم که کرده یا حالا اجازه داده اون اتفاقا بیفته، میگه به خاطر اون مسائلم که شده یه خجالت زدگی و شرمندگی براش باقی خواهد بود. و در خصوص مسائل خانوادگی و اینها رابطهش با اون آدمای دیگه خیلی خراب خواهد شد، یعنی که هیچ چیزی بینشون باقی نخواهد بود اگر هستن آدمایی که در حال حاضر توی زندگیش هستن یا نظریاتشون روی نظر طرف احساسی شما یا حالا اون فردی که شما باش داری کار میکنی هیچ فرقی نمیکنه، نظریاتشون اگر خیلی مهم بوده دیگه نخواهد بود، همه چی میگه برعکس پیش خواهد رفت و به نفع شما خواهد بود. و در اینجا همونطور که ملاحظه میکنید به 7 وعده تا 10 وعده داره اشاره میکنه، 7 وعده و در اینجا 10 وعده، یعنی تا 7 وعده دیگه این فرد کماکان دیگه به حرفهای شما گوش میکنه و 10 وعده دیگه اصلا اون طرف قضیه مارس میشه، اون طرف قضیه هر کسی که هستش که زیر گوشش میکنه انرژی ها رو دستکاری میکنه اون دیگه تأثیری نخواهد داشت. چرا اینجا اومدیم مثلا حالا به 3 وعده اشاره میکنیم؟ ممکن هستش که این 3 هفته باشه، این اتفاق 10 روز دیگه باشه. متوجه منظورم شدید؟ این رو هم در نظر داشته باشیم که اون وعده چی شد، این وعده چیه. وعده هایی که کوچکتر هستش رو برای ماه در نظر میگیریم، وعده هایی که بزرگتر هست رو برای روز در نظر میگیریم، روز، هفته در نظر میگیریم. ولی عزیز دلم چه تا این لحظه لایک سابسکرایب نکردی لطفا لایک و سابسکرایب کن، چنل خودت حمایت کن. نظرتو در خصوص سوال هایی که موکل یک سوال میکنه به جای شما لطفا کامنت کن، آیا اینا همون سوال هایی هستش که شما دارید یا نه. در نور باشید. زنگولرم